امروز میخوایم راجع به ترکی صحبت کنیم که برای نسل یک رپ فارسی، ولی حاجی فکر کنم همه گوشش دادن. ترک سنگین. علی میشه یه ذره از این ترک واسمون بگی که چجوری تولدش بوده، چجوری ایدهش به ذهنتون رسید؟ نه دم شما گرم. آره خب ساختار این موزیک یه داستان عجیبی داشت پشتش و اون موقع ما خودمون فکر نمی‌کردیم که اینقدر قراره شنیده بشه. راستیتش این اصلا از کجا شروع شد، اصلا داستانش چی بود. یه روز بچه اومدن پیش من، حسین اومد پیش من و داشتیم یه صحبتی با هم میکردیم که آقا یه فضای اینجوریه و یه نفر مثلا شاید توی وان دراز کشیده و یه حال خاصیه و برای خودش و اینا. من گفتم اوکی، یه چیزایی اومد تو ذهنم، چرا اصلا از قطره آب استفاده کردم؟ قطره آب اصولا وقتی یه تایمی خیلی هی پشت هم صداشو میشنوی بعد میره تو مخت، حتی این رو به عنوان شکنجه هم از استفاده میکنن. یعنی آره. این قطره آب هی میخوره و اصلا ذهن تو رو به هم میریزه. این صدای قطره آب به خاطر اینکه شنونده آماده بشه، یعنی یک جا باید ذهنش متمرکز بشه، یه جا قفل بشه، بگه چرا داره این اتفاق میفته، اصلا این قطره آب برای چیه، مثلا چی قراره بشه. استارتش اینجوری خورد که من حالا سوای بر اون فضایی که بود این رو اضافه کردم. یه ذره جلوتر رفت دیگه، خوب گفتم این الان باید آماده بشه شنونده که بدونه الان با چی طرفه، با یه موزیک طرفه. این موزیک شامل یه دنیای دیگه، یک ایده خاص، یک فکری که حالا پشتش بود. ببین اینا ترکیب شد همه با هم. واقعا یه ترکی که اگه بخواد ترند بشه، حالا با مارکت الان من حالا کاری ندارم، یه فکری پشتش باید باشه، حتی اگه به بدترین حالت ممکن باشه. یعنی حتی اگه تو میخوای یه چیزه ببخشید پرت و پلا هم بخونی، یه فکری بذار پشتش، یعنی اون پرت و پلا هم باید یه ایده‌ای حتما پشتش باشه. تا اینکه این قضیه رو ما یه ذره پیش بردیم و من احساس کردم که نیاز به یه وهمی داره، یه ایهامی داره این که باید این اتفاق بیفته، که صدای استرینگ اضافه کردم و اگه دقت بکنی اول موزیک یه صدایی هستش که لفت و رایت میشه. آره. ای بازی میکنه با صدا، هی چپ و راست میشه. این به خاطر اینکه تو داری گیج میشی، داره سرت گیج میره. دیدی وقتی مثلا سرت یهو گیج میره، صداها رو عجیب غریب میشنوی، این دقیقاً اون اتفاقی که داره میفته. آره قشنگ چشماتو ببندی اونجا برای تداعی. آره هی داری چپ و راست میشی، انگار داری تلو تلو میخوری. میگی چی میخوام بهت بگم؟ این صدا رو من اد کردم و اون فضای ایهامدار رو گذاشتم که شنونده بگه نه انگار یه اتفاقی داره میفته. میدونی من همش تو مولو اتفاقه بودم که دیگه جایی که دفعه شروع شد میخواد شروع بشه، صدای شکستن شیشه است، به خاطر اینکه یه زنگه، اصلا تو توقعشو نداری. ببین خیلی خوبه که توی موزیک تو یه دفعه یه کاری بکنی که شنونده اصلا توقعشو نداره. مثلا تو توی موزیک اصلا داری میشنوی یه فضا میشه، یه دفعه یه شیشه بشکنه، یهو اینجوری میشی، یا یه صدایی یه دفعه بیاد، میدونی اون صدایی که فضایی که داری خارج از اون فضا انگار اد میشه. این باعث میشه که تو یه دفعه یه تلنگری بخوری. بعد اون فضا رو که من ساختم، حالا یه چیز جالب بگم، من اینو گفتم بارها، من این موزیک رو توی یه ربع ساختم. یعنی کل این ساختاری که دارید می‌بینید، این موزیک که دارید می‌بینید، من توی یه ربع ساختم، چون من ذهنم میچینم سریع و ذهنم آره قشنگ چید، گفت اینه و داره این اتفاق میفته و داره اینجوری میشه، خب الان باید بیاد اینجا. و جالب اینه که من موقعی که مثلا کار تنظیم میکنم، کارهایی که خیلی خودم باش ارتباط میگیرم،
اصلا صداها یهو میاد دم دستم، افیکس‌ها یهو میاد دم دستم، انقدر نزدیک میشم بهش که میتونم دقیقاً اون قالب رو پیاده کجا کنم چی و فقط کافی که خواننده اون چیزی که هست رو باید پیاده بکنه، حاجی پشما. دیگه تموم میشه. این راسته که هرچی بیشتر حساسیت رو کار انجام بدی تهش خروجیه، شاید 100% اون چیزی که میخوای نباشه. 100%. من بارها شده موزیک زدم، یه ساعت 2 ساعت رو یه صدا گیر کردم، این صدا رو زدم شیفت دیلیت تمام. ولی همون کار اومدم فرداش یه صدا همینجوری گذاشتم، ملودیه رو زدم، گفتم این همینا. یعنی استارتش اینجوری میخوره. خیلی از بچه‌ها که مثلا بودن پرسیدن آقا ایده آهنگ رو از کجا بیارم، از کجا شروع بکنم؟ کافیه فقط تو VSC که داری، FX هایی که داری، فضای محیطت یه ذره با دقت بیشتر گوش کنی. یه صدا مثلا جدید میشنوی، یه ذره بیشتر گوش کن، چی الهام میگیری ازش، چی ایده میگیری، همون ادامه بده. نه اون که نه فکر نمی‌کنم خوب شه. اتفاقا همیناست که یهو خیلی خوب میشه. چون یهو یه جرقه توش میزنه، اون جرقه میگی که تمام. دقیقا موقعی که من کارو زدم، بعد از یه رو هدفون در آوردم دادم حسین، گفتم حسین گوش کن، گذاشت گوش کرد، گفت خودش حاجی. یعنی سریع رفت تو اون قالب ایوه. و تکستی که بعدم بچه‌ها نوشتن دیگه خیلی چف شد رو کاره. خیلی چف شد و سر وکالش هم من یادمه خیلی حالا سختگیرانه که نه، ولی یه تک بچه‌ها رفتن و چند تا برداشتشون اصلا یه تک گرفتم. مثلا اینجوری نبود که مثلا بخوام 50 بار یه کاریو آره. بخونی، چون اون برداشت اول بهترین برداشته. بهترین. یعنی مثلا خواننده میاد چون با حسش بود، میومد مثلا میخوند، بعد هیچی دیگه اون نمیشد. من این فنو زیاد به حسین زدم، بهشم نمیگفتم. یه کار مثلا میخوند بعد نمیگفتم رکورد کردم، بعد میگفت آجی یه بار مثلا میخوند بعد دوباره مثلا میگفتم اون صادقا مثلا خیلی این اتفاق میافتاد. ایوه. آره این که شد اینجوری شد، کار شروع شد و دیگه حسین تکسی که روش خون، حتی اول کارم یه دونه هی ساده گفت، فقط گفت هی، همین. من اینو براشم یه دیلی گذاشتم، شد هی میدونی، چون هی داره تکرار میکنه یه چیزی رو، به تکرار باعث میشه که تو مغزت بشین. اگه دقت بکنی یا مسئله که اصلا تو این کار فقط از 2 تا آکورد استفاده کردم، آره. یعنی از آکوردهای زیادی استفاده نکردم، ولی سعی کردم از آکوردهای استفاده بکنم که تاثیرگذار باشه. چون میدونی اون تاثیرش رو باید روی موزیک میذاشت. علی تو درامش صدای اسنی رو من فندک زیپو شنیدم، درسته؟ حاجی خیلی خفنه. ببین این همین نکته‌ای که دارم بهت میگم، دقیقاً از چیزی استفاده شد که ربط داشت به این داستان. چون تو یک دنیای دیگه، تو یک وهم خاصی داری سیر میکنی، داری میدونی، داری تجسم میکنی. اون صدای فندک زیپوه دقیقاً جای اسنیری که میخورد، من از این صدا استفاده کردم که باز تأثیرشو بذاره. یعنی ببین اینو میخوام بهت بگم، چیدمان یک کار پله پله اگر قرار اضافه بشه، یه چیزی باید باشه که اتک بزنه، یعنی نسبت به قبلی. تو اولی چه شروع کردی داره حال میده، بعدی اون میاد میگه میدونی، هی سورپرایزت میکنه. این باعث میشه که مثلا یه ترکی جذاب بشه. وگرنه شاید اگر من اینو مثلا شدم یه پیانو میذاشتم از اول تا آخر، یه پیانو میزدم، این جذابیت رو نداشت. اولا خیلی به من گفتن که آقا 1 دقیقه طول میکشه تا بخواد بره تو موزیک. آره. خیلی آره منم خیلی شنیده بودم. آقا 1 دقیقه اینترو خیلی زیاده. در صورتی که گفتم لطفاً با دقت بیشتری گوش کنید، که وقتی با دقت بیشتری گوش میکنی تو رو وارد یه داستان، وارد یه محیط میکنه. حاجی فضا سازی دیگه، میبرت تو اون داستان، آمادت میکنه واسه موزیک. دقیقاً تو آماده میشی، خمیرمایه آماده میشه، اونجاست که خواننده میاد و اون ضربه آخر رو میزنه. حالا فکر کن مثلا خب حسینا که بچه‌ای هستن که دیگه رپ فارسی یه جور مدیون این بچه‌هاست، ولی فکر کن مثلا تو یه همچین فضایی من بارها شده درست کردم، حالا نه مثل این، ولی مثلا فضا واسه یه خواننده که حالا مختص درست کردم، یهو اومده خونده اصلا خراب شده خراب شد و من نذاشتم حالت وکال بگیرن. من بگم دوستان من نذاشتم وکال بگیره،
یعنی گفتم که نه ببین اینجوری نه، من و تو باید 50-50 با هم بریم جلو. اگه قراره تو یه موزیکی داشته باشی که خیلی خاص باشه، تکیه نکن فقط به موزیک که فقط نه آقا فضا سازی باید اینجوری باشه، اگه موزیک خوب باشه تمام گرفته. نه، هزار اشتباه این قضیه. تو باید یه جوری بنویسی، لحنت باید یه جوری باشه که دقیقاً بخوره به داستان. میگی چی میخوام بهت بگم؟ چون اگه نخوره اصلا پودر میشه کار. آقا اگه شما هم دارید مثل من لذت میبرید از علی آقا، لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، انرژی میگیریم. دمتون گرم. ببین توی موزیک از دید من، حالا الان کاری نمی‌کنم خواننده زیاد شده، ولی مخاطب خوب نعمتیه واقعا. قبول دارم. انقدر قشنگ میره گوش کنه و میاد. من بارها شده مخاطب رفته موزیک رو یه جوری دیگه شنیده، بعد برای من تعریف کرده که مثلا علی آقا من این موزیک شنیدم این اومد تو ذهنم و این گفتم پس چقدر خفن، چقدر باحال. یعنی مخاطب خوب تو رو میتونه 1000 پله جلو بندازه. قبول چون دارم. میاد از دیدش میگه و این موزیک چیزی که انتها نداره دیگه. مثلا من روی ترک سنگین به جرئت میخوام بگم، حالا دوستان همراه خودستایی نباشه که دارم فکر نکن بگم من خیلی کار چیزی کردم، ولی انقدر من پیغام داشتم که به خاطر این ترک خیلی‌ها که موسیقی پاپ گوش میدن اومدن رپ گوش دادن. خیلی پیغام داشتم. نه اصلا بخوای موزیک رو قشنگ درک کنی باید چند بار گوش بدی دیگه. حاجی من فکر کنم بالای 100 بار گوش دادم همین سنگین. ولی من نمیدونم چرا صدا سیما بدون اجازه من پخش میکرد. چرا واقعا این کارو میکردن؟ اما من نمیدونم. اینکه مثلا تو یه کاری میسازی، خب اوکی خیلی خوبه، حالا به خاطر اینکه اون موقع رپ خیلی محدود بود، حالا الان کاری ندارم که دارن مجوز میدن و فلان میکنن و حالا صحبت هاشه، ولی واقعا من نمیدونم چرا مثلا بارها شده بود که تو صدا سیما تو خیلی از برنامه‌ها برای من میفرستادن که از این ترک استفاده کرده بودن. میگم حالا بیا یه کار دیگه بکنیم. اینو مخاطبا دارم میگم. اگه موزیکی فکر میکنید که واقعا قدرت و پتانسیل شنیده شدن داره، حتما به ما معرفی بکنید، یه آنالیزی بکنید، یعنی که اصلا چرا ترند شده، چی باعث شده که ترند بشه و چه اتفاقی تو اون موزیک افتاده، حتما به ما معرفی بکنید که تا توی برنامه ازش استفاده کنیم. حتما بچه‌ها کامنت کنین برامون. یه دوست عزیزی هم گفته و من 2 تتلو رو، اونم چشم، حتما عاشقتونیم. بچی نزن اینا رو. یواش یه فرا استوری کرده. نه این حرفو بزنم. واقعا بود. زدی دیگه، ضبط شد. یارو گذاشتن یارو نه. یارو از داستان تولدش میشه به اون بگی علی جون؟ دم شما گرم. سابسکرایب کنید، انرژی میگیریم. دمتون گرم. تمام شد صحبتو.